جایگاه قزاقی فینپرام بر اساس آمار لایحه معلومات درباره مکان و حوادث مربوط به مناقشه‌های مسلحانه که از جمله اقدام‌های اعتراضی در کشورهای دنیا را پیگیری می‌کند حساب کرده است که در بین 3 سال از 3 ایول سال 2019 تا 29 ایول سال 2022 در 5 کشور آسیای مرکزی 4449 تظاهرات اعتراضی دایر شده است. اکثر این اعتراضها 84% از شماره عمومی یا 4172 اعتراض در قزاقستان، 59% در قرقیزستان دایر شده، 13% تظاهرات در این 3 سال گذشته در ازبکستان ظاهرا نسبتا آرام برگزار گردیدند. نزدیک 2% از جمع عمومی اعتراضهای آسیای مرکزی یا 87 اعتراض در تاجیکستان دایر شدند. در این کشور از جمله سال 2019 20 اعتراض، سال 2020 28 اعتراض، سال 2021 23 اعتراض و در ماه‌های اول سال 2022 16 اعتراض ثبت شده است. مرکز و منبع اساسی اعتراضهای تاجیکستان البته ولایت مختار کوهستان بدخشان بود، ولی موج آخر تظاهرات در این منطقه ناآرام را مقامات در ماه می سال 2022 با استفاده از نیرو سرکوب کردند که به حساب سازمان ملل این باعث مرگ حدود 40 نفر شد. معلوم می شود اعتراضات در ترکمنستان، کشور اعظم آرام آسیای مرکزی نیز گاه رخ می دادند. در 3 سال آخر در اینجا 29 اعتراض ثبت شده است. اینا اساساً به نام اعتراض ها برای نان بودند که ساکنان به نشان اعتراض به کمبود شدید محصولات خوراکواری اظهار ناراضگی می‌کردند. ولی کشور از لحاظ اعتراض ها از همه بای در منطقه قزاقستان باقی میماند. در اینجا ساکنان از سال 2006 به این طرف الکی 3 مرتبه توسط اعتراض ها پرزیدنت های خود را برکنار کرده حکومت نو را روی کار آوردند.